سلام بچه ها، چطورید؟ امیدوارم از فرم قبلی که بهتون آموزش داده بودم خوشتون اومده باشه. ولی فرم قبلی چرا اصلا حمایت نشد؟ الان میخوام فرم نیشکر یادتون بدم. یه فرم خیلی ساده و راحت که به این وسایلی که تو دستم نیاز هست. حالا تو دستم جا نشد دیگه، یه سری چیزای دیگه هم هستش که در ادامه میبینیم. لایک، سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو هم بزنید، ساب کنید تا ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندید. بریم سراغ ویدیو. خب بچه، این فرم قبلی ما هستش، آب بی نهایت و لاوا بی نهایت. ببینید الان خود هنوز اون نقاط حالا تو این مپ نیومدم. ببینید خیلی داره پرشون میکنه دیگه، خیلی کاربردی بود. حالا فرم نیشکر میخوایم یادتون بدم. اول برای شروع کار یه دونه چست رو میذارید، یه دونه که نه، 2 تا رو میذارید که اینطوری بشه. بعد میاید بذارید یه لحظه. خب بچه ببخشید یکی اومد کار داشت. خب اینا رو که اینطوری گذاشتم. ببینید این چیزش، این یه چیزی داره دیگه، این بره قد چسته. خب بعد میاد اینجا 4 تا میاد. چند تا شد؟ یکی دیگه هم باید بیارم. اینم از این. ببینید حتما اینا سمت این چسته باشن که اینجا میرن تو اون بریزه توی چسته نیشکر. خب اینجا هم 4 تا میارید. 1 2 3 4. خب تا اینجا که آوردید، حالا اینا رو میذارید اینجا. ببخشید بعد شیفت میگرفتم، بعد مینشستم. اینا رو میذارم اینجا. حتما از این سیاه ها استفاده کنید چون اینا بهترتر از بقیهشون هستن. خب الان که این کارا رو کردید تا اینجا یه نصف مرحله رو اومدیم. خب الان نیاز شدیدی به پله داریم، یعنی از اینا. حالا استونی یعنی اون سنگی هم خواستید باشین عیب نداره، هر جور که خودتون سلیقتونه. درستش میکنم. اینطوری بزنم دیگه، دفعه پشت میشه. اینطوری بزن. آها خب این بعد اینطوری، ولی اشتباه کردم. اشتباه داشتم مونم. ببینید چه اشتباهی هم داشتم. یه اشتباه، ببخشید اشتباه کردم اینجا. یه لحظه بچه ها ببخشید، سمتشو کرده بودم رو به اون سمت اینطوری. خب میام توش از این آب میذارم. خب تا اینجا که این کارا رو کردید، الان فقط بلاک میخوام. وایسید، من بیشتر سعی میکنم با چوب انجام بدم، چون شما هم اگه بخواید مثلا با چوب انجام بدید راحت تره تا برید یه عالم سنگ بکندید. ولی خب ببخشید با گوشی زیاد عادت ندارم، یکم سخته. خب نه الان اون مرحله نرسیده. اینا رو میذاریم اینجا. پیستون ها رو میذاریم اینجا. انگلیسیم زیاد خوب نیست بچه ها. اینا رو میذاریم اینجا. تا اونجایی که من یادم بود فکر کنم. بعد فکر کنم ابزرورم بیاد بالاش. الان ابزرور میخوایم. چست رو میذاریم اینجا. ابزرور فکر کنم قیافش نمیدونم. الان یه لحظه بچه ببینم طبق همون چیزیه که یادمه درست یادمه یا کلا اشتباه شده بود، اشتباه کار انجام دادم.
این یکی دیگه میذارم جلوش. ستایی. آها اینم از این نگاه کنید. وقتی ستا میشه اینطوری میزندش. ببینید سیگنالیه. خب درست بودش بچه ها. الان اینا رو به همین طوری میذاریم. ببین قیافش این سمت باشه، سمت نیشکر رو. بعد اینجا هم چوب میذاریم. خب اینجا هم ردستون. خب این دیگه یه فرم راحت. الان نگاه کنید این یه فرم درسته شده. حالا من با شیشه و اینا براتون تزیینش هم میکنم که حتما شیشه بذارید وقتی اینجا این نیشکر رو میندازه نیفته پایین، بیفته دقیقا از این سیاه ها رد میشه میره تو این چی بود اسمش نمیدونم، تو اینا، بعد میره تو این چسته براتون. خب الان اینجا رو نگاه کنید، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه ببخشید فکر کنم اینطوری هست. الان نگاه کنید بچه ها، یه دونه دیگه میاد روش، همه شو زد. از اون سیاه رد میشن میرن تو اینا، ولی چیزه بعد شیشه بذاریم تا کامل همش برن، اینطوری نمیشه. حالا من کات میزنم تزیینش میکنم، شیشه میزنم دورش، میام نشونتون میدم. خب دوستان یه سری چیزا رو الان یادم رفت بهتون بگم. اون ماینکارد و ریل هایی که دستم بودش اونا رو اشتباهی برداشته بودم. اونا رو این فرمی که من میگم فرم نیشکر دو روش داره. میخواستم اون روش رو یادتون بدم که اون کلی بعد میرفتید آهن جمع میکردید و اینا یه جورایی مثل گفت درد سر داشت براتون. بعد نکته دوم اینه که جلوی قیافه ابزرور هیچی نذارید، چون بعد نیشکرها ستاییشن تا بزنتشون این پیستونا و میرن داخل این. خب الان نگاه کنید، الان یه دونه‌شو الان وایسید، الان ستایی کنم براتون خودتون ببینید، همش میبرتون. الان رو همشون یه دونه میذارم. خب الان ای بابا یکم درد سر داره دوستان. خب الان یه دونش ستاییشه، همشو زد. یه دونه رو افتاد بالا، اونجا رو میبندم. ببینید الان همش افتادن این پایین، همه هر 10 تاش رفتن اینجا. نگاه کنید یه فرم خیلی راحت و ساده، دیگه حتی نیاز به هیچی هم ندارید. انصافا اگه من نبودم کسی این فرم رو یادتون میداد؟ نه. خب نگاه کنید اینا رو میذارید، اینا که ببخشید انگلیسی خوب نیست، نصف یه دونه بلاکه، یه دونه اشتباهی گذاشتم اون تو وایسید. چی بود اسم اینا؟ حالا مهم نیست. حالا هر رنگ هر نوعیشو که خودتون خواستید میتونید بذارید. نگاه کنید انصافا اگه من نبودم کسی این فرم رو یادتون میداد. یه فرم نقلی خوشگل و راحت. اینجا هم حالا برای تزیین مثلا خوشگل باشه اینجا هم اینطوری میپوشونیم. خب ببخشید بچه ها، لایک و ساب یادتون نره. ویدیو قبلی اصلا حمایت نشد، 5-6 تا بازدید بیشتر نگرفت. لطفا باز اینجا رو رد بذارم. لطفا لایک و اینا یادتون نره بچه ها. خب اینم الان به خاطر تزیینش انقدر طولانی شده، وگرنه اصلا تایمی نداشت که. حالا این ردستونا رو بذارید اینجا، یه وقت باگ خوردید ردستونا کنده شد آزاد باشه درجا درستش کنید. نگاه کنید خوشگل نقلی ناناس. مرسی تا اینجای ویدیو بودید. امیدوارم
یاد لایک و ساب یادتون نره، ساب کنید تا ویدیوی بعدی ما رو از دست ندید. تا ویدیوی بعد، خدافظ.